اگه هوس چلو کباب کردین و دوست ندارین تو این دوران کرونا رستوران برین، پس باشین واسه خودتون یک کته بار بذارین و کوبیده فوری آماده کنین. خیلی راحته. برای تهیه 4 عدد سیخ کباب یا 4 عدد کباب، گوشت چرخ شده بره 500 گرم، پیاز بزرگ 1 عدد، نمک، فلفل سیاه، زردچوبه و زنجبیل به میزان لازم، روغن برای چرب کردن کف تابه، گوجه فرنگی به دلخواه و همچنین برنج به اندازه نیازتون. پیازو با رنده درشت رنده میکنم. ته پیازو نگیرین هیچ وقت موقعی رنده کردن تا پیازتون ورقه نشه و راحت بتونین اونو رندش کنین. ببینین چقدر راحت تمامش در اومد. حالا یه پیاز رنده شده پر آب داریم که اصلاً به هیچ عنوان آبش خالی نمی کنیم و با همین آب کباب اونو درست میکنیم، چون میخوایم توی تابه درست کنیم. گوشت و پیاز رنده شده رو میریزیم توی ظرفی، نمک اضافه میکنیم، فلفل سیاه اضافه میکنیم، زردچوبه و همینطور یه مقدار زنجبیل. هر کدوم از این ادویجات رو نخواستین میتونین اضافه نکنین. بعد خوب ورزش میدیم. حسابی باید ورز بخوره تا همه مخلوط بشه. پس یادتون باشه آب پیاز باید بمونه که حسابی کبابمون بپزه. بعد کف یه تابه فرقی نمیکنه چه مدلی باشه، چرب میکنیم و کباب و کفش میخوابونیم. ببینین حدود 7-8 دقیقه است که کباب من با حرارت کاملا کم داره میپزه. حالا برشش زدم، برگردوندم طرف دیگه و این طرفش هم پخته. به همین فوریت، به همین زودی، خیلی سریع. حالا برای اینکه خوشمزه تر بشه گوجه فرنگی رو از وسط نصف کردم و توی کره و تابه اونو دو طرفش رو یه مقدار کمی سرخش کردم. جای همگی خالی، خیلی خوشمزه میشه، خیلی هم سریعه. کوبیده فوری و کته پلو به اضافه گوجه فرنگی های سرخ شده توی کره خیلی خوشمزه است و میچسبه. آها یه چیز دیگه، سماق یادتون نشه. نوش جان همگی.